حالا آرش رضاوند، ارسال بلندش، رافائل سیلوا، یه ضربه سر، سیاوش یزدانی پشت محوطه جریمه، روزبه‌چشمی یه گل وحشتناک برای استقلال. چی زد؟ چه شلیکی کرد روزبه‌چشمی. حق داره که اینجوری سرش رو بگیره ابوالفضل جلالی. چه شوتی زد روزبه‌چشمی، یه گل فوق‌العاده برای استقلال. کسی باورش نمیشد که روزبه از همونجا توپو بفرسته به سمت دروازه سپاهان. استقلال 1 سپاهان 0. خوشحالی هواداری آبی تو ورزشگاه آزادی. از این نما ببینیم. قرار بود پرتاب بلند برای استقلال موقعیت ایجاد کنه، اما کوتاه فرست